همایش 2 روزه زندگی و کار در سرزمین جدید. 1 و 2 اسفند ماه 92 تهران. 30 سالش بوده اومده، 32 سالش بوده اومده، خیلی که هنر کنه در 40 سالگی دکترا رو میگیره. حالا میاد بشینه فکر کنه اصلا باید چجوری رزومه بنویسه. حالا رزومه رو نوشت، اصلا کی مدرک رو لازم داره؟ یه 4-5 بار 4-5 میفرسته اینور اونور، بهش میگن آقا شما اوور کوالیفایدی. مگه چند تا دکترا در اون رشته های خاص لازم دارن که همه هم فکر میکنن که قرار برن در کانادا استاد دانشگاه بشن؟ شما بیاید ببینید چند تا دانشگاه ما داریم، این دانشگاه چند تا استاد دارن، این استادا چند وقت یه بار حالا جایگزین میشن، بازنشسته میشن. بعد حالا ببینید چقدر اپلیکیشن برای اون پوزیشنایی که قرار است خالی بشود وجود داره. بعد حالا فکر کنید اصلا پذیرفته هم شدید، فکر میکنید حقوق یه استاد دانشگاه در ابتدای امر چقدره؟ در دانشگاه مگیل که جزء 5 دانشگاه برتر جهانه 35-45 هزار دلار در سال شروع میشه.